welcome back to our second session in the study of the book of Job. خوش آمدید به دومین قسمت از تعلیم ما از کتاب ایوب. It's a big book. It's 42 chapters, and so we knew ahead of time that it would probably take more than one set of teachings to be able to cover the entire material. خب کتاب بزرگی است. کتاب ایوب 42 باب هست و کار سختی هست که در یک نشست و در یک جلسه تعلیمی بخوایم همه اون رو پوشش بدیم. بنابراین به این علت ما این قسمت از کتاب رو، این قسمت از تعلیم رو در دو بخش تقدیم حضور شما کردیم. So let's get right into it. We begin in chapter 3. خب برگردیم به متنمون، مستقیم به جایی که تموم کردیم بریم و حالا میخوایم از باب 3 آغاز کنیم. It has been 7 days since the friends have arrived, and Job, in chapter 3, Job is the one who breaks the silence. 7 روز از رسیدن دوستان ایوب پیش او گذشته و در باب 3 این ایوب هست که این سکوت 7 روزه رو میشکنه. Chapter 3 is Job's his emotional response to his incredible suffering. باب 3 پاسخ و واکنش احساسی ایوب هست به این رنج و عذاب عمیق و عظیمی که تحمل کرده. Now, Job will begin a cycle of speeches. So you need to view chapters 3 through chapters 31 as a cycle. خب ایوب دوره ها و صحبت های زیادی رو داره، یعنی دوره های سخنرانی یا صحبت زیادی رو در کتاب داره. از باب 3 تا باب 31 باید متوجه باشید عزیزان که این تکرار میشه خیلی از اینها. So this is the meat of our sandwich. پس این اون قسمت گوشتی ساندویچ ماست، همونطور که در بخش قبل گفتی. You remember the bread was the narratives on in chapters 1 and 2, and then towards the end of the book, those are the narratives. That's the bread, and then now we're going to start the middle part of our sandwich, the meat and the salad, and that's the poetic part of the book of Job. امیدوارم به خاطر داشته باشید که ما گفتیم کتاب ایوب مثل یک ساندویچ است از لحاظ سبک ادبی. اون دو تکه نان ساندویچ بخش روایتی داستان بود و قسمت اصلی داستان مثل گوشت و سبزیجاتی که لای این ساندویچ قرار میدیم اینجا شروع میشه و بخش شعری هست از لحاظ ادبی. So we're going to talk about what that looks like inside our sandwich. There are a cycle of starting with Job. Job will speak 9 times. خب حالا میخوایم نگاه کنیم ببینیم که بخش میانی ساندویچ ما رو چه چیزی تشکیل میده و با سخنان ایوب آغاز میشه و ایوب 9 بار در این بابهای پیش رو بخشی از سخنرانی و صحبت رو داره. So Job will speak and then a friend will speak and then Job will respond and then a friend and the cycle will continue on 3 times. So you have these 3 sets of speeches in this cycle. بنابراین این چرخه صحبت ها به این شکل خواهد بود. ایوب آغاز میکنه صحبت رو، بعد یکی از دوستان پاسخ میده، دوباره ایوب پاسخ اون دوست رو میده و باز یکی دیگه از دوستان پاسخ صحبت های ایوب رو میده. به همین دلیل به 3 بخش ستایی تقسیم میشه این 9 صحبت ایوب و دوستانش. We'll talk about the content of the 3 friends' speeches later, but to understand that the 3 friends are trying to understand Job's suffering and will present a theological position on why they believe Job is suffering. خب حالا یه مقدار جلوتر راجع به محتوا و مفهوم صحبت‌های این دوستان ایوب صحبت خواهیم کرد، ولی موضوع اصلی این هست که دوستان ایوب فکر می‌کنن که متوجه علت رنج‌های ایوب شدن و دلایل الهیاتی رو که خودشون به این نتیجه رسیدن که چرا ایوب رنج میکشه رو به او اعلام میکنن. And unfortunately their theological position it's an attack against Job, and so Job's speeches are not only defending himself against his 3 friends, but he's also trying to understand theologically what is happening in his suffering. متاسفانه علتهای الهیاتی و اون
دلایلی که دوستان ایوب برای رنج‌های او بهش اعلام میکنن حمله به ایوب هست. به نوعی دارن به ایوب حمله میکنن و او رو مجاب میکنن که به علت گناهی در زندگی تو این رنج‌ها اتفاق افتاده. پس ایوب نه تنها در پاسخهای خودش از خودش دفاع میکنه در مقابل اونها، بلکه به نوعی سعی داره متوجه دلیل صحبت‌های دوستانش و این ادله و دلایل الهیاتی اونها بشه. Now, much of the conversations are between Job and the friends, but there are times that Job will cease talking to his friends and will speak directly to God. بیشتر و اغلب صحبت‌ها در این بخش‌های پیش رو از کتاب صحبت‌های ایوب و دوستانش هست. ایوب بیشتر پاسخ صحبت‌های اونها رو داره میده، ولی به نظر میرسه که در بعضی از این متون اینطور هست که ایوب داره پاسخ یکی از دوستان رو میده، ولی در واقع داره با خدا صحبت میکنه. What we're going to see from Job is he's going to say some things to God and about God that are not very theologically accurate. خب در صحبت‌ها و سخنان ایوب خواهیم دید که ایوب چیزهایی رو به خدا و درباره خدا میگه که چندان از لحاظ الهیاتی معتبر نیست. So I want to ask you a question. Is it better to pray incorrectly or to not pray at all? خب میخوام از شما یک سوال بپرسم. به نظر شما بهتر این هست که آدم اشتباه دعا کنه و یا اینکه کلا دعا نکنه؟ I was in a car traveling with a guy who we were talking about his faith, and I asked him about his relationship with the Lord. And here's what he said. He said, you know, when my mom died, I stopped talking to God. خب با یک دوستی، با یک آقایی در یک سفر جاده‌ای در ماشین بودیم و با ایشون صحبت می‌کردم، درباره ایمانش صحبت می‌کردم و اینکه در ایمان خودش به خداوند کجا هست. همین سوال رو پرسیدم درباره اینکه آیا دعا می‌کنی با خدا، در چه رابطه‌ای هستی؟ گفت از زمانی که مادرم فوت کرده صحبت کردن با خدا رو کلاً متوقف کردم. Yeah, I think that's not a good strategy. I think it's better, and I think the Bible bears this out. It's a practice of God's people when they're suffering. They may say things about God that are not right or not good, but I think it's better to keep talking to God rather than giving up on prayer. من فکر نمی کنم این استراتژی درستی باشه که وقتی ما در بحران، چالش ها و سختی ها هستیم صحبت کردن با خدا رو متوقف بکنیم، بلکه به نظر من بهتره که حتی اگر در دعای خودمون چیزهایی داریم به خدا و یا درباره خدا میگیم که چندان درست نیست و معتبر نیست، بهتر اینه که ادامه بدیم به سخن گفتن با خدا تا اینکه متوقف بکنیم خودمون رو. So you're going to hear some things that Job says about God that are going to shock his friends and might shock you. خب در صحبت‌های ایوب احتمالاً چیزهایی رو خواهید شنید که دوستان او رو شگفت زده کرده بود و ممکنه که شما هم از شنیدن این صحبت‌های ایوب شگفت زده بشید. But Job is still talking to God. اما همچنان ایوب داره با خدا صحبت میکنه. I think that's at least a sign that while he is struggling spiritually, he is at least moving in the right direction. خب من فکر میکنم این چالشی هست برای ایوب، هرچند به شدت در رنج و سختی هست و عذاب میکشه، اما در مسیر درست داره ادامه میده. So if you're suffering, and if you're not suffering now, the Bible says you're going to suffer soon. That's the way, the nature of this world. خب اگر شما همین حالا در رنج و عذاب هستید و یا اگر نیستید، کلام خدا میگه که به زودی در رنج قرار خواهید گرفت، چرا که این طبیعت جهانی هست که ما در اون زندگی میکنیم. I want to encourage you not to give up in prayer, not to stop talking to God, but to continue to find God, pray to God, search the scriptures, and keep that conversation with God going. میخوام عزیزان شما رو تشویق بکنم که اگر در رنج‌ها و سختی‌ها هستید، به دعا کردن و صحبت کردن با خدا ادامه بدید. کلام خدا رو تفحص بکنید.
بگردید در اون کلام و اجازه بدید که در اونجا صدای خدا رو بشنوید، ولی سخن گفتن با خدا رو قطع نکنید. One final note, then we'll get into the text. خب آخرین جمله رو هم میگم و بعد به متن کتاب میریم. We are not going to have time in this series to address every passage of scripture in this long book. در این سری از تعالیمی که در خدمت شما هستیم فرصت این رو نخواهیم داشت که به دانه دانه آیه ها در متن کتاب پیش رو رجوع کنیم. So my goal here is to make sure we at least look at something out of each passage in these chapters. هدف من در این تعلیم این هست که حداقل به قسمت‌ها و نکاتی از هر باب نگاه بکنیم. And to try to give you an understanding of what the general meaning of each chapter is. و تلاش می‌کنم که به شما یک درکی از ایده کلی هر متن و هر باب بدم. And then if you have questions as you begin to review the material, review and read the scripture, and if there are particular passages that we've not covered in this session that you want to know about, make sure that you write that in your homework, write that in your report, and we'll be sure to address those. و حالا وقتی که شما این تعالیم رو دریافت می‌کنید، اونها رو مرور می‌کنید، کلام خدا رو همزمان دارید با این دوره از تعالیم مطالعه میکنید. اگر سوالی در یکی از باب‌های کتاب ایوب به صورت خاص برای شما به وجود اومد که ما در این دوره تعلیمی اون رو پوشش ندادیم، خواهش ما این هست که در تکالیف خودتون و در گزارش‌ها و مقالاتی که می‌نویسید و برای ما ارسال می‌کنید حتما اونها رو ذکر بکنید و ما تلاش می‌کنیم که به هر صورت و به نوعی پاسخ سوالات شما رو تقدیم شما کنیم. Okay, so let's get into the text. Let's turn to Job chapter 3. خب حالا بریم به متنی که پیش رو داریم و به کتاب ایوب باب 3 بریم. And let's read verses 1 through 8. از آیات 1 تا 8 رو میخونم. پس از آن ایوب لب به سخن گشود و زادروز خود را نفرین کرد. ایوب گفت نابود باد روزی که در آن زاده شدم و شبی که گفتن مردی در رحم قرار گرفت. کاش آن روز سیاه شود. کاش خدا از بالا بر آن التفات نکند و نوری بر آن نتابد. کاش تاریکی و ظلمت غلیظ آن را تصاحب کند و ابر بر آن ساکن شود و کسوفات روز آن را به هراس افکنند. آن شب را ظلمت غلیظ فرو گیرد و به روزهای سال نپیوندد و به شماره ماه‌ها داخل نشود. اینک آن شب نازاد باشد و فریاد شادمانی در آن به گوش نرسد. نفرین کنندگان روز نفرینش کنند، آنان که در برانگیزانیدن لویاتان ماهرند. So in verse 1, it's important to see that Job does not curse God and he does not curse man. In other words, the Sabaeans and the Chaldeans that came and destroyed his servants, those are not the things that he draws his attention. It's the day that he was born. خب در آیه 1 از باب 3 خیلی مهم هست که این رو مد نظر داشته باشیم و بهش توجه کنیم که ایوب وقتی که لب به سخن باز میکنه خدا رو لعن نمیکنه و هیچ انسانی رو هم محکوم نمیکنه. به زبان دیگه حتی اقوامی رو که انسانهایی رو که به او و خانواده‌اش حمله کردن و یکی از مسببان رنج‌های او بودن رو هم محکوم نمیکنه. If you look at verse 7 and 8, really particularly verse 8, verse 8 he talks about those who curse. Let those who curse, let them curse the day that he was born. اگر به آیات 7 و 8 و مخصوصاً آیه 8 نگاه بکنید، ایوب داره درباره اشخاصی صحبت میکنه که نفرین کنندگان هستند و از اونها میخواد که روز تولد و زادروز او رو نفرین کنن. There was prophets who you could hire
to come and curse your enemies. That was part of in that ancient day, that was part of the way they understood prophets. در آن روزگار باستان که ایوب زندگی میکرد این امکان وجود داشت که شما یک نبی رو استخدام بکنید. افرادی بودن که شغلشون این بود، شما استخدام میکردید، میومدن و دشمنان شما رو نفرین میکردن. بنابراین ایوب داره راجع به این اشخاص صحبت میکنه که روز زادروز او رو نفرین کنه. The famous example of this in the Bible is Balaam, who was hired to come and curse God's people. نمونه بارز این در کتاب مقدس بلعام هست که کسی رو به همین صورت استخدام کرد تا دشمنان او رو نفرین کنه. So he's saying, I wish I could hire a prophet to come and curse the day that I was born. بنابراین ایوب هم به سادگی همین رو میگه، ای کاش میتونستم شخصی رو استخدام کنم تا بیاد و زادروز من رو نفرین کنه. So much of the passage in chapter 3 is Job's saying out loud that death would have been better than the life that he has lived over the last few days. بنابراین در اکثر قسمت‌های باب 3 در این آیاتی که خونده شد خدمت شما، ایوب به سادگی و با صدای بلند داره این حقیقت رو اعلام میکنه که برای او مرگ بهتر است از زندگی که در حال حاضر داره. For Job, death would provide him the peace that he is not having in his life right now. برای یعقوب مرگ آرامش و راحتی رو به همراه میاره که در زندگی که الحال داره در اختیار نیست. And if you look in verse 20, I'd like you to read verse 20. آیه 20 رو میخونم از همون باب 3. چرا روشنایی به دردمندان عطا میشود و زندگانی به تلخ جانان؟ There are 4 whys listed in this chapter, or Job asks the question why 4 times in this chapter. 4 چرا در سخنان او و در باب 3 ایوب میپرسه. آیه 20 که خونده شد یکی از این چراها هست. Verse 11, why did I not die at birth? آیه 11 چرا به هنگام تولد نمردم؟ Verse 16, why did I just die at birth? Which is essentially the same question that he asks in verse آیه 11. 16 دوباره چرا همچون جنین سخت شده پنهان نگشتم؟ Verse 20, we just read, why is light given to those who suffer? Why does God let people suffer? آیه 20 که خونده شد دوباره همین سوال هست. چرا روشنایی به دردمندان عطا می شود؟ چرا خدا اجازه میده که مردم رنج بکشن؟ And verse 23 essentially is the same question. Why would God let these things happen? آیه 23 هم یک چرای دیگر هست. چرا روشنایی داده می شود به آن که راهش نهان است؟ It's the question all of us ask when we suffer. Why am I suffering? این سوالی هست که همه ما میپرسیم وقتی در رنج و مصیبت هستیم. چرا من رنج میکشم؟ And so often when we ask the question in Job, when we do the teaching, people that say, well, why is Job suffering? We want so badly to answer that question at the beginning of the story. خب وقتی که ما معمولا این کتاب رو تعلیم میدیم به مردم، وقتی مردم این سوال رو میپرسن، چالش این هست که ما همون ابتدای اون رنج ها و ابتدای این داستان میخوایم پاسخ این چرا رو بدیم. It's a great question to ask. سوال خیلی خوبی هست که And it's a پرسیده question بشه you should ask. و سوالی هست که باید بپرسید. But we're not going to solve this question in chapter 3 of a book that has 42 chapters. اما حقیقت این هست که ما نمیتونیم پاسخ این سوال رو در باب 3 از کتابی بدیم که 42 باب داره. We as the viewer, as we've watching this story unfold in chapters 1 and 2, we know part of the reason that Job is suffering is because God and Satan had a bet in heaven. ما به عنوان کسانی که این داستان رو مطالعه کردیم و خوندیم متوجه شدیم که قسمتی از رنج‌هایی که ایوب در اون قرار داره به خاطر این هست که خدا و شیطان بر سر او شرط بندی کردن.
And so Satan's motivation is to prove that there is no such thing as good. و انگیزه شیطان از این کار این هست که ثابت کنه هیچ چیزی به خودی خود خوب نیست. But in that, in chapters 1 and 2, that bet was won by God, not once, but 2 times. اما در باب‌های 1 و 2 این شرط بندی به نفع خدا به پایان رسید و خدا پیروز این شرط بندی بود، نه فقط 1 بار بلکه 2 بار. So on the surface, on the top, when we see, remember God said, you poke me, you prod me for Job's suffering without reason. So here's Satan's idea for suffering. This is what I want to do to Job to make him suffer. These are my reasons. But God has other reasons that we don't know about at this point of the story. بنابراین تا الان متوجه شدیم همونطور که در باب 2 مخصوصا خدا این رو به شیطان میگه که تو مرا برانگیختی تا بی سبب به ایوب ضرر رسانم. پس در حقیقت در بالای داستان ما میبینیم انگیزه شیطان این هست که این شخص رنج بکشه و حتی نابود بشه و از اون مرزها عبور کنه. اما در عین حال که این انگیزه های شیطان هست برای رنج های ایوب، خدا هم اهدافی داره در رنج هایی که ایوب متحمل میشه که تا به اینجای داستان ما هنوز اون اهداف رو مشاهده نکردیم. So in chapters 1 and 2, the reasons for Job's suffering, the bet between God, that one's easy, that one's solved, that one's shown to all of the readers. But the suffering from chapters 3 on, we don't know why. And so far in the story, God's not telling. اگر دلیل رنج‌های ایوب رو شرط بندی شیطان و خدا در نظر بگیریم، در باب 1 و 2 این مشکل حل شد، چون هر دو بار خدا پیروز این شرط بندی بود و انگیزه های شیطان نقش برآب شد. اما رنج هایی که حالا از باب 3 تا به انتهای کتاب ایوب متحمل میشه، برای اونها خدا هدفی داره که هنوز ما این اهداف رو مشاهده نکردیم که چرا خدا همچنان اجازه میده این مرد رنج بکشه. I want you to see something interesting in verse 23. میخوام یه چیز خیلی جالب رو در آیه 23 ببینید. چرا روشنایی داده می شود به آن که راهش نهان است و خدا اطرافش را مسدود کرده است. Okay, I want you to go back over to chapter 1 verse 10. برمیگردیم به باب 1 آیه 10. Would you read just the first sentence of verse 10? اولین جمله از آیه 10 رو میخونم. باب 1. آیا جز این است که گرد او و اهل خانه و همه اموالش از هر سو حصار کشیده ای؟ So if you look in verse 10 and look in verse 3, chapter 3, verse 23, here's the idea. In 1:10, Satan's complaint is that he can't reach Job because Job is in the middle, and I'm not sure what it is in verse 10, in chapter 1, verse 10, but the idea is that God has surrounded him like, my English word is hedge or bushes, right, that prevent anything from getting to Job. بنابراین اگر باب 1 آیه 10 رو با باب 3 آیه 23 مقایسه بکنید، در باب 1 آیه 10 شیطان شکایت میکنه به خدا و میگه تو اطراف ایوب و همه اموال و خانواده او رو حصاری کشیدی، مثل دیواری کشیدی که هیچ کس نمیتونه وارد بشه. و حالا ما برادر اینطور میگن، من نمیدونم که دقیقاً این حصار چیه، در این میان چه چیزی قرار داره، ولی این شکایت شیطان به خدا است که تو داری از تمام اموال، دارایی و خانواده و خود ایوب اینطور حفاظت میکنی. So in chapter 1 verse 10, the hedge is a good thing. در باب 1 آیه 10 این حصار چیزی نیکوست. But in chapter 3 verse 23, Job sees it as a bad thing. اما در باب 3 آیه 23 ایوب اون رو به عنوان یک چیز بد میبینه. In chapter 1 verse 10, nothing bad can get in. در باب 1 آیه 10 هیچ چیز بدی نمیتونه وارد این حصار But in بشه. chapter 3 verse 23, Job sees it as God not letting him get out.
اما در باب 3 آیه 23 دیدگاه ایوب به این حصار اینطور هست که خدا اجازه نمیده از داخل این بیرون بره. And it's interesting is that Satan, the enemy, calls that hedge a good thing for Job, a bad thing for Satan. But here, Job sees God's hedge as a bad thing for him. جالبه که در باب 1 آیه 10 شیطان این حصار رو یک چیز خوب برای ایوب و چیزی بد برای خودش میدونه و اعلام میکنه، اما در باب 23 ایوب این حصار رو چیز بدی میدونه. I want you to note something else. Would you read verses 25 and 26? آیات 25 و 26 رو هم میخونم. زیرا آنچه از آن وحشت داشتم بر سرم آمد، آنچه از آن می‌هراسیدم بر من واقع شد. آرام و قرار ندارم، مرا آسایشی نیست بلکه پریشانی و بس. This is a little bit different than we heard from Job in chapters 1 and 2 when the suffering first began. این چیزی متفاوت است از آنچه که ما از ایوب میشنیدیم در باب‌های 1 و 2 زمانی که مصیبت‌ها تازه آغاز شده بود. Let's just remind ourselves, chapter 1, verse 21. به خودمون یادآوری میکنیم. پس میریم به باب 1 آیه 21. When he experienced his first round of sufferings, he said, "The Lord gives, the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord." در ابتدای رنج‌های ایوب وقتی که آغاز میشه این رو ایوب میگه خداوند داد و خداوند گرفت و متبارک باد نام خداوند. Chapter 2, verse 10, the second round of suffering, he says, Do we not accept good thing from God and also bad things too? در باب 2 آیه 10 دومین دور از رنج‌ها و مصیبت‌های ایوب هست و ایوب این رو میگه آیا نیکویی را از خدا بپذیریم و بدی را نپذیریم؟ So in those two, those statements were very strong, powerful statements of faith. این جملات خیلی قوی هستند، جملاتی عظیم و قوی در ایمان. But in chapter 3, verse 25, now he says, you know, I knew one day God would want those. I feared that one day God would want his gifts back. اما در باب 3 آیه 25 ایوب اینطور میگه میدونستم که یه روز خدا اون هدایایی رو که به من داده از من پس خواهد گرفت. So the longer the suffering goes, the deeper we see the condition of Job's faith. هر چقدر رنج‌ها پیش میره ما عمیق‌تر به شرایط ایمانی ایوب پی میبریم. And now we're beginning to hear a little bit of uncertainty about his relationship with God. و حالا ما متوجه یه مقداری عدم اعتماد و ثبات در رابطه ایوب با خدا میشه. The hedge that's supposed to be a protection now is seen as God's way of keeping him in his suffering. حصاری که به عنوان وعده محافظت برای ایوب بود حالا در نظر او تبدیل به چیزی شده که اجازه نمیده ایوب از رنج‌های خودش خارج بشه. God gives, God takes away, blessed be the name of the Lord. Now is becoming, I knew it. God, I was afraid of this moment that God would take away his gifts from me. خداوند داد و خداوند گرفت و متبارک باد نام او و حالا میدونستم که یه روز خدا اون چیزی که من داده از من میخواد پس بگیره. So here's what I want you to see. این چیزی هست که میخوام شما ببینید. There will be a slow decline, a slow movement downward in Job's faith in God. در ایمان ایوب به خدا یک حرکت آرام رو به پایین آغاز شد. In chapters 1 and 2, it was very strong, very powerful. در باب‌های 1 و 2 خیلی قوی و پرقدرت است. But as we see, as the suffering continues, as these chapters continue,
we're going to watch Job's faith fall. اما همینطور که این رنج‌ها و این باب‌ها در زندگی ایوب ادامه پیدا میکنه، متوجه این میشیم و این رو مشاهده میکنیم که ایمان ایوب داره سقوط میکنه و رو به پایین میره. So when we return from this session, I want to talk about three things that are important to remember from chapter 3. بنابراین وقتی که برگردیم مجدد خدمت شما، میخوام راجع به 3 چیز که خیلی مهم هست ما به خاطر داشته باشیم از باب 3 کتاب ایوب با شما صحبت کنیم.